بدبخت روزگار سیاه مادرم که همیشه میگفت تو مثل بابایی هستی که لپ بچه‌شو میکشه. هرچی بیشتر بندشو دوست داشته باشه بیشتر لپشو میکشه، بیشتر عذابش میده که بیشتر یادش کنه. آقا ول کنین لپ ما رو، از بچگی سیاه و کبود شدیم، فامده مثل نفس بکشیم. Listening to Salib. ریمیکس HK. خوشت میاد اون بالا نشستی دست و بزن رو من داده ای پای میبینی. از طرف راه ندیده ها سرزمینی به اسم کشف، توان پذیرش یه صدا حتی مخالف عقیده ها. از طرف شکاف دایه ها اوج حضورم توی عمق عبورت، تو لمس پدیده هاست. از طرف کفه برابر تا میون خنده ها نمیری، از طرف لبی پاره خطون تا گوشاتو از رو صدا نگیری. از سمت جرأت حمل قامت بیدار شبونه ی امانت، از سمت چیزی مثل حقیقت آخرین دیوار بی زمانت. من اون فصل سردم وقت تدریس لباساته، قیچی باغبونم زمانی که وقت هرس تبرگاته. از طرف نیمه های خالی نقشه فرداهای خیالی، از طرف درخت های بیبرگ پایان محض نونهالی. از طرف جنون رضایت شروع بیماری تا سرایت، زخم شکنجه‌ای بسم دنیا از سمت تجربه تا روایت. واسه تو دل سرد بار دوره گرد منو قبولم کن، این منم منم آخرین ثانیه، Listening to Salib. آخرین حرم گلویی که باقیه. ریمیکس HK. توی آخرین حس پایان وزن، منم آخرین قافیه. رفتی میون دفتر خط کشی نفسگیر بود، نظم و زیر رو کردی روندنت تو حاشیه. کوچیک شد خونت اما جهانت نه، یه زندگی دوباره است اون شعری که ازت باقیه. گوشم تو آدمای مرده لبخندهای خوش لباسای کهنه، گذاشتم ادفون تو گوشم عاشق فروغ و صدای گوگوشم درگیر پرش و دنبال سقوطم وقتی که غرورم میزنه دم. من بهتره برم عقب، میبخشید آقا چی جوری میشه رفت سمت درک، میکنه نگاه چپ میشه بغلم رد میشینم بغل مردی مذهبی تسبیح تو دست لفتر به لعنتی آجی تو مترو جو منویش میزنه بالا فک به فک تعریفی کنه از بعد مرگ و من لبخند و تایید چیو داری میشنوی توی هدفون، آدمای کلافه خسته دلخور همه شاکی شرایط حال و عطال و لشش زمازم 5 مترو. چیو داری میشنوی توی هدفون، آدمای کلافه خسته دلخور همه شاکی شرایط حال و عطال و لشش زمازم 5 مترو.